امروز یه غذا با مرغ میخوام درست کنم که ترکیب طعم‌هاش عجیب و متفاوت میشه و از اون غذاهایی میشه که وقتی بوش میپیچه میفهمی یه چیز خاص داره آماده میشه. جالبه بدونید تو این دستور هم مزه مرغ فرق میکنه، هم خود پلو تبدیل به یه چیز خاص میشه. پس تا آخر ویدیو با من بمونید تا این غذای خوشمزه رو با هم درست کنیم. اول کار 2 تا پیاز بزرگ رو خلالی میکنم. هرچی پیازتون یک نواختر و نازکتر باشه چیپسی‌تر و طلایی‌تر در میاد. داخل تابه مقداری روغن ریختم. حالا پیازا رو داخل روغن میریزم و اجازه میدم کاملا چیپسی بشن. راستی اگه فکر میکنید روغن اینجا زیاده لازم نیست نگران بشید، چون من از همین روغن برای کل غذا استفاده میکنم. این مرحله خیلی مهمه چون پیاز سرخ شده قراره طعم اصلی این غذا رو بسازه. حالا وقتی همه پیازها طلایی شدن از داخل روغن برمیدارم و کنار میذارم. بریم سراغ مزه‌دار کردن مرغ. من اینجا 3 تکه ران مرغ دارم که داخل قابلمه میذارم. حالا نوبت ادویه هاست. بهش 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری دارچین، 1 قاشق چایخوری پاپریکا، 1 قاشق چایخوری پودر تخم گشنیز و 1 قاشق چایخوری ادویه مرغ رو بهش اضافه میکنم. حالا 2 تا حب سیر رو هم داخل قابلمه رنده میکنم. اینجا مقداری هم جعفری تازه دارم که ریز خوردش میکنم و داخل قابلمه اضافهش میکنم. البته شما میتونید از گشنیز هم استفاده کنید که طعمش رو فوق‌العاده میکنه. اینجا کمی نعنای تازه هم دارم، فقط کمی درشت خوردش میکنم. نعنا رو له نمیکنم. همین حالت نیمه درشت باعث میشه وقتی غذا دم بکشه عطرش آروم آروم آزاد بشه. حالا نعنای خرد شده رو هم داخل قابلمه میریزم. برای طعم بهترش 1 قاشق غذاخوری آب لیمو رو هم بهش اضافه میکنم و همه مواد رو خوب با هم دیگه ترکیب میکنم. حالا 1 قاشق غذاخوری از همون روغنی که پیاز رو داخلش سرخ کردم رو هم اضافه میکنم. 2 قاشق غذاخوری ماست رو هم داخلش میریزم. این ماست باعث میشه مرغ‌هامون حسابی ترد بشه. راستی از کدوم شهر، روستا یا حتی کدوم کشور دارین این ویدیو رو تماشا میکنین؟ واقعا برام جالبه بدونم این غذا قراره سر سفره‌های کدومتون بره. حتما داخل کامنت ها برامون بنویسید. حالا توی این مرحله 1/3 از پیازی که سرخ کردم رو بهش اضافه میکنم و خوب مخلوط میکنم. بعد از اینکه همه مواد رو ترکیب کردم، مرغ رو برای 15 دقیقه داخل یخچال میذارم تا مزه ها به خوردش برن. حالا برای پلو از همون روغنی که پیاز رو توش سرخ کردم استفاده میکنم. 1/3 دیگه از پیاز سرخ شده رو هم داخل قابلمه اضافه میکنم. نصف قاشق چایخوری دارچین، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 1 قاشق غذاخوری نمک رو بهش اضافه میکنم. بر روی حرارت کم کمی تفتشون میدم تا عطر ادویه ها آزاد بشه. حالا توی این مرحله 2 پیمونه برنج ایرانی شسته شده رو هم اضافه میکنم. یه چیزی که خیلی مهمه اینه که قبل از اضافه کردن آب چند ثانیه برنج رو با ادویه و پیاز مخلوط میکنم تا طعمش جا بیفته و برنج رنگ بگیره و ادویه ها بهتر به خورد برنج برن. حالا به ازای 2 پیمونه برنج 4 پیمونه آب رو هم بهش اضافه میکنم و هم میزنم تا آب برنج کشیده بشه. آب برنج که کشیده شد از روی حرارت برمیدارم و مرغ‌ها رو میذارم روی شعله خیلی کم و برنج نیمپز رو روی مرغ‌ها میریزم. وقتی که تمام برنج رو اضافه کردم مقداری زعفرون دم کرده رو هم روش میریزم که طعم و عطرش رو واقعا عالی میکنه. توی این مرحله باقی مونده پیاز سرخ شده رو هم روی برنج میریزم و 2 تکه کره هم روی پلو میذارم. اول 10 دقیقه زمان میدم تا با حرارت متوسط رو به بالا با در بسته مرغ‌ها کف قابلمه سرخ بشن و بعد حرارت رو کم میکنم و دم کنی میذارم و برای 35 دقیقه صبر میکنم تا پلو قشنگ جا بیفته و بپزه. بریانی مرغ خوش عطر با پلو خوش رنگمون آماده است. من اینجا کمی نعنای تازه هم روی پلو میریزم. این کار باعث میشه وقتی بخار برنج به نعنا میخوره یه بوی خیلی خنک و دلچسب آزاد بشه. بوی این غذا کل خونه رو برداشته. مرغ‌ها کاملا پختن، نرم شدن و هم کف قابلمه سرخ شدن. پلو هم حسابی دم کشیده. این غذا از اون چیزاییه که وقتی سرو میکنید همه فکر میکنن کلی زحمت کشیدید، در حالی که دیدید چقدر راحت بود. ترکیب پیاز چیپسی، نعنا، جعفری، سیر و ادویه‌های گرم باعث میشه مرغ یه طعم کاملا جدید بگیره. پلو هم چون با عطر پیاز و ادویه دم کشیده خودش یه غذای جداگونه است. اگه این غذا رو درست
کردید حتما نظرتون رو داخل کامنت ها برام بنویسید و بگید که طعم نعنای تازه آخر کار چطور شد.